این صندوقچه چیه؟ این صندوقچه یه سری لوازم قدیمیه که یادآور خاطرات 40-50 سال پیش. از اون موجود که این کیف چرمیه، اینم باهاش پشم نخ میکردن، اینم که پی پایش شکسته، میوه خوریه، سماور زغالیه، چراغه سینه کوچیکه به اسم تعارفی بهش میگفتن، تعارف میکردن چای توش بشن قبل خونه ها بود قدیم. اینم قبله مسیه، توش روغن بود، داخلش چراغه قندونه، اینا کارت توش روغنهای حیوانی گوسفندی گاوی میریختم توش نگهداری میکردم. تنگ آبه، کلید باغه، کلیدهای باغ قدیمی کلون بوده، کلونش هم اونجاست نشده کنه. اینم چراغای روشنایی گرسوزه، اینم آفتابه است، بس تکون خورده فکر کنم لولش هم شکسته. اینم سرقیلون قدیمیه، اینم که بودی لاغیه، اینا بکوبه در قدیمی بود، در چوبی های قدیمی. اینم باز چراغه، یه دقیقه باید نشون بده چرا دوربین. اینم باز یه نوع دیگه چراغشه، چراغه رو بچینم اینجا. اینم تونگیه، منقل اسفن فکر میکردم. اینم تونگی باز دستش شکسته. اینم یه تونگ دیگه است. چقدر تونگ داری؟ اینم چراغ گرسوزه. سینیه زیر منقله، اون زیر سماور، ولی این اینا مال چرخهای ریسندگی بافندگیه قدیمی. اینم که کفگیره، باش پلو کشیده، اینه تابلو خارجی البته. اینم از صندوقچه تموم شد.